سلام مجدد خدمت دوستان. در این جلسه میخوایم در رابطه با بعضی از عملیات روی ماتریس ها و یکی دو تا دستور خاص رو که روتین هست بررسی کنیم. شما فرض کنید ما یک ماتریسی داریم که اونقدر تعداد عناصرش زیاد هست که نمیتونیم سایزش رو تشخیص بدیم و نمیدونیم چند تا سطر داره یا چند تا ستون داره. یک دستوری هست به اسم دستور سایز که وقتی ما از اون استفاده میکنیم میاد تعداد سطرها و ستونهای ماتریسی که تعریف شده رو برای ما نشون میده. تو جلسه قبلی من این ماتریس رو براتون مثال زده بودم و برای مثال میخوام روی این ماتریس عملیات رو انجام بدم. خب پس دستوری که من برای سایز برای در واقع بررسی ابعاد ماتریس دارم سایز هست. سایز رو وارد میکنم، دستور سایز، پارانتز و اسم ماتریسی که تعریف کردم رو می نویسم P. خب ران رو میزنم. خب جوابی که به من داد 2 3. این یعنی چی؟ حواستون باشه که اینا درایه نیستن. خروجی که این دستور برای ما میده رقم اول تعداد سطر و رقم دوم تعداد ستونی. یعنی من یک ماتریسی دارم، همینجا هم هست بالا، یک ماتریسی دارم که دارای 2 تا ردیف و 3 تا ستون هست. پس به این ترتیب من میتونم سایز و ابعاد ماتریسم رو به دست بیارم. دستور بعدی که میخوام راجبش صحبت کنم دستور ریشیپ هست. این دستور میاد و درایه های ماتریس من رو بررسی میکنه و جوری که من دوست دارم برای من ماتریس رو دوباره میسازه. مثلا این ماتریسی که من تعریف کردم 2 تا ردیف داره و 3 تا ستون. من میخوام بهش بگم که با همین درایه ها یک ماتریسی بساز که یک ردیف داشته باشه مثلا و 6 ستون. با دستور ریشیپ من میتونم دوباره ماتریسم رو با درایه های خودش دوباره بسازم، یعنی با ابعاد جدید. میام چی کار میکنم؟ یک متغیر دیگه تعریف میکنم به اسم B. مساوی رو میزنم، دستور ریشیپ، پارانتز، اسم ماتریسی که میخوام روش عملیات انجام بدم رو مینویسم P. خب دوباره در واقع الان ابعاد رو مینویسم. چه ابعادی مد نظر من هست؟ ماتریس من رو به چه ابعادی تبدیل کن. مثلا میگم که یک ردیف داشته باشه و 6 تا ستون. پس دوباره اول تعداد ردیف رو مینویسم، بعدش تعداد ستون دلخواهم رو مینویسم، مثلا 6. پارانتز رو میبندم، ران رو میزنم. خب ببینین در جواب چی برای من خروجی داد. من یک متغیری دارم که اعضاش خروجی های دلخواه منه که الان توضیح دادم. اومده چی کار کرده؟ درایه های ماتریس من، اگر دقت بفرمایید من میام بالاتر، این درایه های ماتریس من هست. ماتریس قبلی 2 تا ردیف 3 تا ستون. خب من الان گفتم اینو برای من به یک ردیف تبدیل کن و 6 تا ستون. اومده چی کار کرده؟ به ترتیب همه اینا رو توی ردیف تعیین شده من میریزه به ترتیب 1 6 2 2 5 9. ببینید خروجیمو، ببینید 1 6 2 2 5 9. چیکار کرد؟ یک ردیف 6 تا ستون. خب این از این. الان فرض کنیم ما 2 تا ماتریس داریم، میخوایم عملیات ضرب و جمع و در واقع به توان رسوندن رو روشون اعمال کنیم. خودتون در جریان هستین که ماتریس ها بعضی قوانین دارن، یعنی هر ماتریسی رو نمیشه با ماتریس دیگه ای ضرب کرد. مثلا حالا نمیخوام وارد جزئیات ریاضیاتیش بشم، مثلا ماتریس اولی که میخوایم ضرب در ماتریس دوم کنیم باید تعداد ستونهاش برابر تعداد ردیف‌های ماتریس دوم باشه. یه سری قوانین هست. حالا بر فرض مثال ما این قوانین رو رعایت کردیم. فرض کنین 2 تا من ماتریس دارم، یکیش A یکیش B، دیگه اینجا نمی نویسم. اگه بخوام
ماتریس آ رو مثل پی، ماتریس پی رو مثلا ضرب در بی کنم، فرقی نداره. ماتریسی که تعریف کردم اسمش آ، ماتریس دوم ب. اگه بخوام اینا رو با هم دیگه ضرب کنم این دستور هست. اول اسم ماتریس اول رو می نویسم، نقطه ستاره بی. نقطه ستاره یعنی چی؟ یعنی این که درایی های ماتریس آ رو ضرب در ماتریس ب بکن. خب اگر بخوام درایی های ماتریس در واقع آ رو به درایه های ماتریس به نظیر تقسیم کنم، چیکار میکنم؟ می نویسم آ دوباره نقطه اسلش بی، یعنی درایه های ماتریس آ رو نظیر به درایه های ماتریس ب تقسیم کن. یا یه دستور دیگه میخوام ماتریس آ درایه هاش رو نظیر به نظیر دونه به دونه به توان 2 برسونم. چیکار میکنم؟ نویسم آ نقطه در واقع این علامت و 2 یا هرچی، هر توانی رو که شما دوست داشتین میتونین اعمال کنید. خب اینا یه چیزای ابتدایی و ساده بود که همه باید بدونن. طبیعتاً بعضی دستورهای خیلی تخصصی تر هست، بعضی عملیات خیلی تخصصی تر هست که ایشالله تو قسمت‌های متوسطه و پیشرفته توضیح خواهیم داد. خیلی ممنون از توجهتون. تا جلسه بعدی، خدا نگهدارتون.